سلام علیکم دوستا. صبح گایا امیدوارم که یک صبح خوش و تر و تازه را آغاز کرده باشین و در این ماه روزه انشاءالله امیدوارم که دیگه پرکتیسا همه صبر و حوصله را انشاءالله تجربهشون زیاد شده. ما امروز خواستم که درباره امروز نه روز انٹرنیشنل وومنز ڈے یا عالمی یوم خواتین یا روز جهانی زن درباره حیثیت و مقام زن این روز برگزار میشه. یکم گپ در خدمت شما عرض کنم. دوستا نصف جامعه را، نصف سوسایٹی را، نصف معاشره را زن تشکیل میده. اکثر جوامع، اکثر سوسایٹیاں تعداد زن از مردوں کا زیادہ، لیکن عموماً نصف جامعه را زن تشکیل میده. و در طول تاریخ کی موتوخ کنی همین نصف جامعه چندان توجه داده نشده. بلده زی کی حقوق زنا دادشنا نهضت ها، تحریک ها، موومنٹس در دنیا کلو چلیده و زوریایشی خاتونو رو بازی داده. زوریایشی صداقت بلده خاتونو موومنٹ چلنده، نهضت چلنده یا کار کرده. لیکن تا هنوز را خاتونو هو مقام و حیثیتی که داره و هو مقام حیثیتی که باید دادشنا دمزو مقام دمزو حیثیت نرسیده. این خود تمام خبر داره که نیمی جامعه را اگر زن تشکیل میدیا بس این نیمی جامعه باید زیاد توجه دادشنا. دا اقوال مشهور هم است مگه که زن اینه قدنمای سوسایٹی خواسته، زن اینه قدنمای جامعه. یعنی زن را اگر توخ کنی، کردار زن را اگر توخ کنی، نقش زن را اگر توخ کنی، تو بس مفهمی که امی زن در هر جامعه کی زندگی منا امو جامعه چیز رقمه. لہذا زن حیثیت چی بسیار قدر اهمیت داره. زن خودشی بسیار قدر اهمیت داره. زن باید خودشی بفهمه که دمین سوسایٹی ما چه قسم مقام دارم. وقتی که ما اینه قدنمای جامعه خواستم، مگه اگر یک قوم را، یک جامعه را اگر میخواین بشناسین، زن از دور بشناسین. یعنی زن باید چقدر مضبوط باشه، زن باید چقدر باشعور باشه. دیگه زنها خودون چه هم کسته باید بفهمه که اونا یک حیثیتی بسیار اهم را دمین سوسایٹی داره. زن درباره زن ما بارها تکرار کردم، خبر ندارم که مرتضی مطهری گفته بود یا کدام از اینا رجوانی اختماع مطالعه کرده بودم. یکو کس گفته بود که زن چرا پیغمبر جور نشده. بس مرتضی مطهری پرسان کرد که ابھی پیغمبر وظیفه شی، ذمہ داری شی یا کار شی چی بوده ده. بس وہ آدم مگاها دیگه رهنمایی جامعه، رهنمایی سوسایٹی ہے، تربیت جامعه، ہدایت جامعه. یعنی می کارا کس کارای پیغمبری بوده ده. بس اینا مگه که چونکه امی عرصه کار را هر زن انجام میده، لہذا ضرور نبوده که زن میگو پیغمبر باشه. چون کارای پیغمبری ده هر زن انجام میده. هر زن امی سه وظیفه را، امی سه ذمہ داری خور انجام میده. یعنی بعض ایدم توغمنه که مقام زن بسیار بلنده، بعض ایدم توغمنه که زن بسیار حیثیتی اهم را داره. بعض اونجی بیانیه اسلام را که موشمو توغمنه امو بیانیه که از طرف اسلام که زن چی رقم جور شده. مگه وقت حضرت آدم را پروردگار عالم از خاک جور کرد یا از گل جور کرد و روح خودم نیزی انداخت، وقتی که حضرت آدم دوش همات گرد گوشه خسیل کرد که جواب آبایی
یک دنیای بیکران. هر طرف کی دوید کس نبود، هر طرف کی رافت کس نبود، کویا دشت صحرای آوه درخت هر چیزه، لیکن تنهایه. بیخی ورخطا شد، بیخی ترس خورد که در یک قسکچه کائنات ما تنها چطور زندگی کنم. مگر جیغ زد، بیخی خطرناک جیغ زد. پروردگار عالم پرسان کرده ولی تو چیز کرده؟ گفت یا خدا دمزی جهان ما تنها چطور زندگی کنم؟ هیچ کسی دیگه نیه. پروردگار عالم گفت دیگه ما چیکار کنم؟ گفت تو خو خدایی، تو خو قدرت داری، تو خو قادر مطلقی، تو هر کار میتونی. تو برای من یک دوست، یک رفیق، یک ساتھی پیدا کو که او نیم وجود خود از ما باشه، از وجود خود ما باشه، نیمی از ما او باشه، نیمی از او ما باشم. ما به از او طاقت نتنم، او به از ما طاقت نتنه. گفت پروردگار عالم فرشته را توش کرد که از مابین قبرغه دویم و هفتم ازی امونجا که دیله از پالوی دل، از پالوی دل گل برکو هوا را جور کو. هم دو خاطر هم مگیالی کستا خب خاتو مگا شفتی دل ازی کده ازی و مرتکو زیاد نجایز فایده بالنا و دی خاتونو هم دا حیثیت خونم فاما دمدی چیزا قدر بازی مخرم. خلاصه امی بیانیه اسلام هم که توغ منی حیثیت و مقام زن را بسیار بلند مبره و در سر انسان یک بلو گبار درک دلجی منه. مثل که در اردو هم مثل مزده مگه مرد اور عورت سوسائٹی کے دو پہیے ہیں یا گاڑی کے دو پہیے ہیں، دو پائے یک مشینہ کی یہ بے یہ خورا رفتہ نمیتنا. امنا لمو شمو کی دمزی جامعہ زندگی نی کی خود کو مرتکم کی مو شمو بھائی در بفہمے کی نیمی جامعہ رہا اگر مو نظر انداز بنے، نیمی جامعہ رہا اگر مو مسترد بنے، نیمی جامعہ رہا اگر مو حیثیت و مقام چر قبول نہ بنے، بس مو دا حق ازی جامعہ ظلم بنے، مو دا حق ازی معاشرہ ظلم بنے. امو ہستی کی جامعہ را تربیت منا، امو ہستی کی جامعہ را رہنمائی منا، امو ہستی کی جامعہ را ہدایت منا، امو ہستی کی کار پیغمبری انجام میں دیا. امور درو مو نظر انداز منی، مو حیثیت مقام سے نمیدی، مو بلیش ظلم منی، مو ازو سو استفادہ منی، مو ازو فقط یک مشینی جنسی یا یک مشینی تولید اولاد ازو ور فکر کرے یا بطور ازی چیزا ازو استفادہ منی. مو باید امی خاطورہ مقام شي بدي. ما د افغانستان کې بندي بودم من رادیو داشتم دیگه دوستا که زنده یا مکسایی که ما پیش بندی بودم ما خبر داره که ما رادیو داشتم و یک شاو د بی بی سی دم تمام برنامه دم تمام زبانا پشتو فارسی اردو هندی امو زبانا که ما مفهمی انگلیسی دم جی تمام امزی زبانا امی یک تحقیقات نشر شد. پروگرام دوباره زن بود منیشم یک طوری شما خالی هم دونجی مگم شما رو کنی حیثیت و مقام زن نه دیگه. اونجا مگفت که یگو کس تحقیق کرده که اگر یگو شوهر بخواهد امو تمام کارهایی که خاتو د خانه انجام میده، مثلا کالا رو مشیا، پیلا رو مشیا، خانه رو جارو منه، دیگ تا پخته منه، نیلغه را سنبال منه، نیلغه را شیر میده، میمور عزت منه، احترام نه، میمور خدمت نه دیگه. اینی تمام چیزا را اگر مو بخواهی د پیسه حساب کنی د نرخی امروز و قیمت چی کوشش کنی که خاتون خور بدی د دنیا یگو مرتکه پیدا نموشه که قیمتی ازی خدمت های خاتون خور داده بیتنه، پیسه شی داده بیتنه، پیسه شی داده نمیتنه دیگه. خب ما مختصرا از مختلف زاویه ها کوشش کردم که حیثیت حقوق زن را، حیثیت و حقوق و مقام زن را بلدی دوستا بیان کنم
چونکه نیمی جامعه را اگر ما قدر ندادید، نیمی جامعه را اگر ما حیثیت چی ندادید، قائل نشدی و خودی از این نسبی جامعه اگر حیثیت خور نفهمید، مثلا دمی 150 سال که ما مردم یہ رقم زندگی شده، ما مردم هزار طرف رشخندی شده، ما مردم هزاری مشخور گفته شده، ما مردم هزارو چاکلیت گفته شده، ما مردم توهین شده، ما مردم زبان ما را توهین شده، ما حیثیت ما توهین شده، نام ما توهین شده. دمی امیق سالا پیش ازی ما زنای ما بسیار مقام داشته بوده، کماندانا، مشاورین، حاکما تمام زنا بوده، اونا به بسیار حیثیتی بلند داشته، مقام بلند داشته و یالی هم کسته از دیگه جوامع کده حاضره خاتون را زیاد حیثیت میده. دیگه ما باید ایره بفهمی و خصوصا خود خاتونو باید این چیز را سرش درکشنه که ما من جامعه وقتی عینه قد نماییم، ما وقتی که تمام نشانی های یک قوم را وقتی دمینه وجود از ما مردم سن از ما توخ کده قوم خو میشناسه، مردم سن از ما توخ کده قوم از ما را میشناسه، ما باید چقدر تعلیم داشته شم، ما باید چقدر شعور داشته شم، ما باید چقدر سر مدرکشنه که این قوم را خوب معرفی کنم، خود ما چقدر خوب باشم که این قوم را خوب معرفی کنم، خود ما باید چقدر فهمیده باشم که این قوم را فهمیده جور کنم، چونکه امی قوم را تربیت مامونم، امی قوم را راهنمایی مامونم، امی قوم را هدایت مامونم. سلامت بشی لالی جان. دیگه غلام لیازاد صاحب بود از بیخ تیر شد، سلام علیکی که بیار دویما. دیگه این یم بسیار نکته مهمه که خاتو خودش حیثیت خور بفهمه. مثلا ما مرتکای مگر ما حیثیت خاتو رو نفهم، در نظر از ما مقصر خود خاتوی چر مرسم سمجاو نکده، سر ما درک دلجی نکده خاتو که خاتو چی حیثیت داره. دیگه اگر ما خاتو رو میشناسم، احترام منم، حیثیت چر مفهمم، بعضی کریډیټ د خود خاتو مره که خاتو مر سمجاو کده، خاتو سر مر درک دلجی کده که ما باید خاتو را حیثیت چه بفهم، ما باید خاتو را مقام چه بفهم. دیگه دمزی زمین ما میخواستم که یک دو دفعه که دو فیزی تحریک فمینیزم یا فمینیزم موومنت که در جهان در تاریخ چلیده، میخواستم کم ذره بلیم زم روشنی بینظم اما نکات مهم شده بخشش شما نقل کنم. اولنا تحریک فمینیزم، اولنا فمینیزم موومنت یا اولنا حرکتی فمینیزم که شروع شد از دهه آخری قرن 19، از آخرین قرن 19 شروع شد تا قرن 19 تا 1920 میلادی. اینی اولنا تحریک بود، اولنا موومنت بود، اولنا حرکت بود یا اولنا نهضت کی بود درباره حقوق خاتونو. منش یک دو سه نکات بود امور ما بلدیشم نشر منم. اولنا نکته برای ای بود که خاتونو باید حقی ووٹ دادو را داشته باشه، خاتونو باید حقی رای داشته باشه. همین جماعت یاد شما بیدم او موضوع رو بازیگو جای دیگه مگم. اولای جهاد یک خبرنگار نرویجن، خبرنگار نروی از پشاور از گلبدین حکمتیار رئیس عبدالحزب اسلامی انترویو گرفتد، قدرزو مصاحبه کردد و او گفتد که اگر ما کامیاب شدم و اقتدار افغانستان در دست از ما آمد، ما سه طبقه را حقی ووٹ دادو نمیدم، حق نمیدم که اونا ووٹ بیده، حقی رای دادو نمیدم. از برای خدا تو نیت و روز اولی تر نجیس و مردار بوده دیگه، تو کامیاب کی بشی. بس خبرنگار پسند کرد که او سه طبقه کیه که تو را حقی رای یا حقی ووٹ دادو نمیدی. گفت اولنا خو هندویه، خودن شما شاید خبر دارین، حتما خبر دارین که در افغانستان سیک را هندو مگه یک کلان تعداد قابل ملاحظه سیک ها در افغانستان از قرن ها زندگی مونند.
بیچاره بوره در بدر کدن پور کدن رفتن. خب گفته اول خب ما می سیکار حق نمیدم که اینا ووت انداخته بیتنه یا در انتخاب رهبر او کردار داشته باشه. دویم خاتونو را نمیلم که حق رای داشته باشه. سیوم هم آزرا را نمیلم که حق رای. اینمی رم دیات خو بیلین دیگه نمی دوران دیات ما دا باز بلیزی واقعی دیگه هم کم ذکر منی تذکر میدم. دویم نکته اول نکته خواهی بود که خاتونو باید حق رای داشته باشه. دمو تحریک فمینیزم را ذکر مقدم نه. دویم نکته ای بود که مواقع برای تحصیل برای تعلیم خاتونو باید فراهم شنه. خالی مرتکو حق نداشته باشه که کالج یونیورسیتی بوره اسکول بوره مکتب بوره. خاتونو هم باید حق داشته باشه. سیمنا نکته زیوی بوده که خاتونو باید حق داشته باشه که جایداد داشته باشه. یعنی خاتونو باید اولی د نام خو بیتنه، خاتونو باید موټر د نام خو بیتنه، خاتونو باید کارخانه او زمینو یعنی چې دارم خاتونو باید د نام خو بیتنه. یعنی سه نکته دمو اول نه فیزی تحریک فیمینیزم یا فیمینیزم موومنٹ کے است امی سه نکته بلیش زیاد توجه داده شد. و اول نه دفعه بود در تاریخ بشر اول نه دفعه بود که خاتونو بسیار منظم بسیار قدر در نظم و ضبط و در طریقه برای حقوق و آواز خود را بال کردن و در دنیا رساندن. و هدف چیزی اول نه فیزی فیمینیزم موومنتی بود که خاتونو قد مرتکو باید حقوق شی برابر بشه، چی تنخواه بشه چی در زندگی کدو بشه، در تمام شعبه های زندگی تمام شقت مرتکو برابر بشه. چرا که اولا که است چونکه خاتونو بیکار بود سرمایدار از خاتونو سو استفاده کرد اینا را در کارخانه خوب کار داد لیکن اینا را حقوق تنخواه بسیار کم میداد، اینا را معاش بسیار کم میداد. از خاطر بس ای چیزم دمینیزی اولنا موومنٹ تذکر داده شد. دویم فیزی ازی فیمینیزم موومنٹ که است تقریبا سالای 1980 میلادی شروع شد تا سال 1960 میلادی شروع شد تا سال 1980 میلادی. در اینجا که است هم یک چند نکات مهم بود که بلیزی زیاد توجه شد. اولنیش همی بود که حیثیت و مقام زن و حقوق زن باید د جای کار د دفتر د کارخانه د هر جای که زن و مرد یک جای کارونه باید اردویشی یک حیثیت داشته باشه. حیثیت زن و مرد باید که برابر باشه. دویم نکته ای بود که مقام و حیثیت خاتون در زندگی خاندانی باید بهتر شنه، در زندگی اجتماعی باید بهتر شنه. حیثیت و مقام خاتون در زندگی مین خانوادگی و در زندگی مین معاشره مین سوسایتی مین جامعه باید قد مرتکو برابر باشه. سیوم نکته ای بود که در خلاف ټپ کویله که در خانه بله خاتونو تشدد میشه ظلم میشه خاتونو رو ټپ منه و برخوردهای ناروا که در خانه میشه ای برخوردها باید اصلاح شنه و خاتون قد مرتکه برابر قد جگهشی برابر سلوک شنه. مثلا مو دیاد باید دیگه دیاد مشیق دیاد تمام شمسته که من از یک مسئله امی در هر سوسایتی حیثیت و مقام خاتونو امتر تاب داده نه. بچه گل گندم دختر مال مردم. اینی در خانه همیشه در هر سوسایتی اینمی رقم چیزا بوده ده که خاتونو در زو که است حیثیت و مقام شی بسیار متاسفانه قابل افسوس بوده. باید اینی رقم برخورده هم باید اصلاح شنه. این سیمنا نکات بود نه. چهارمنا نکته ای بود که در سیاست
و کارهای اجتماعی باید نمایندگی خاتونو زیادتر شنه که تاوال نشته نه. خب مارگریت تیچر بینظیر، صدر اعظم یا وزیر اعظم ناروے و اینطور خاتونو اندرا گاندھی بدا کلو کی تعداد چی حساب کرنی، لیکن دا مقابل تعداد مرتکه هیچ هم نبوده، هیچ هم نبوده. خب بعد از بنظیر دیگه دا پاکستان کی بوده نه. حال خوب خود دیگه بس دیگه طرف بار ورنه مگم اینی ده سیمنا نکته چهارمنا نکته ای بود در دویم فیزی تحریک فیمینیزم یا فیمینیزم موومنت که خاتونو د مسائل اجتماعی و سیاسی باید نمایندگیشی کلوتر شنه. این در این مرحله دویم که است حقوق ایتر نبوده که فقط حقوق قانونی بلیشی گفت زده شنه، بلکه د مسائل د معاملات اجتماعی و اقتصادی هم خاتونو باید حقوق شی مرتکو برابر بشه. دیگه دوستا امروز چونکی 8 مارچ بود، روز جهانی زن است، انٹرنیشنل وومنز ڈے یا عالمی یوم خواتین است. ما این پروگرام را خاطر ذکر که علی عمر از من زیاد شده چی من درو پیش دکتر رفتم و اشتباه کردم، اپریشن نکردم، بسیار در تیزی درو دید ازی کم شده ازید بعد بخیر مورم اپریشن نم. خود زندگی خود با هر چیز کی یاد کی با خودم هر چیز کی یاد گرفتم، کوشش منم که امور در خدمت شما عرض کنم و دوستا حق داره که بلیزی مدلل و بسیار عقلانه تبصره کنه. البته در آخر باز تکرار منم که ما هیچ غیدی دانم که هرچی ما مگم همون صحیحه نه. ما همیشه مگم که هر گواهی که ما مگم قابل انتقاد است حتما است و هیچ غیدی دانم که هرچی ما مگم فقط اونموی دیگه ما حافظ قالم دیگه کس نمفهمه نه. این گواه دیگه بسیار گواهی کنه، گواهی بسیار صادقه باید بلیزیم و خدا ما هر موضوع که گفت زده باشه دلیل داشته باشه، منطق داشته باشه، کوشش کنید که هر موضوع که باشه تا دلیل و منطق. ما شما باید پالوی دیخ بشه در این روزا و موضوعی که بسیار گرمه آزرگو بجای ازی که در پالوی دیخ بشه، بجای ازی که خدیگیخ دلیل و منطق بگه ما ایرانم در این ماه روزه که دعوا مشه که ما انسان سازه، یا آدم را انسان جورنه، یا ما آدم را اخلاق آدم را اسلام نه، یا ما صبر و حوصله بری آدم پیدا نه. لیکن الٹا رہی سرچپا رہی فیسبوک را بال کو خالی خوار وادر وہ بھائی دلیل بگن قدر دیخ بیشین یک لازه دا پالو یک دیخ گب یک دیخ گوشکن دوکری نکن. ای چی رقم مای روزه ہے که خالی شما خودگا. امیدوارم که تمام شما انشاءالله جور بشین و خاتونو باید دیر دیاد چی باشه که اینه قدرنمای خیه، اینه قدرنمای جامعه خویه. دیروز یک آدم شکایت کرد که رئیسپنی روڈ قلیون خانه وار شده و بس نمگم ویشه دیگه شهر بده کی سر رخشه مسیح دنا رابطه منجی مگه یگو دنا از دیگه قومی گو خاتون ماتون نبود مگه مسیح دنا که ما برون دونه کتا چار دولی دنیا والا نشته از مو مگه اینجا رفت قلیون خانه. از برای خدا مو شما کرده رسیل کو کلانین کوف دادیش چی دکتروی کرده از مو بلاگر جور شده. کرده دکترویش ده سنگر ششته خاک و سرزمین خوره افتتاح دفاع منه. مو برادر جان عزیز کوشش منه که چی رقم چٹیات بگی ویلاگ جوڑ کنی تاکہ از یوٹیوب کمائی کنی یا قوم دیات و بعد آخر ابھی ہر کس کی یوٹیوب درا نا ہر چکس کٹا آدم شما توقن بازم دا آخر مگا کی ابھی یوٹیوب مرا سبسکرائب کن. ما یک دو دفعه گفتم دقیق قوما مرا تاندت مگا کی چی گوش نموری تو خدا خبر تو اللہ خیری تو گدایگر جوش دے چیز کار شده نه. یوٹیوب از مرا مگر سبسکرایب کردین بازم زنگوله رو فشار دارین تو خانش ما بعد چرا که یک دفعه 80,000 از این ما کمایی کردم
30,000 شد اسپتال خمینی بلده ناجورا دادم یک بشر جورا بود اپریشن کرده بود دیگه مریضا 50,000 شی اون اسکول سنگین دادم یک فامیلی فیساش من داد 50,000 قرضدار بود دیگه اگر امزی کمایی مقدر شد که بس هم درد امزی حوما مخرجیه بهرحال ویش اختیار خودم شد سابسکرایب کردین دیل شم نکردین دیل شم یا خداوند عالم شما را خیر بده سلامت باشین امیدوارم که این روزنا ویدیوی ما هم خوش آمده باشه یک جهان تشکر